به نام خدا سلام. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه و به این کانال خیلی خوش اومدید. امشبم میریم برای یکی دیگه از داستانهای کوتاه و آموزنده. داستان کوتاه امشب به اسم شایستگانه. خواجه نصیرالدین طوسی در ابتدای وزارت خودش بود که تعدادی از نزدیکان اومدن و بهش گفتن ایران مدیری همچون شما نداشته و تاریخ همچون شما را کمتر به یاد داره. یکی از اونا گفت نام همشهری شما یعنی خواجه نظام الملک طوسی هم به اندازه نام شما بلند نبودا. خواجه نصیر سر به زیر افکند و گفت خواجه نظام الملک باعث فخر و شکوه ایران بود. آموخته های من برآیند تلاش های انسان های والا مقامی همچون اوست. حرف خواجه به جماعت فهمان که او اهل مبالغه و پذیرش حرف بیپایه و اساس نیست. یکی از بزرگترین دانشمندان فرزانه کشورمون میگه شایستگان بالندگی و رشد خود را در نابودی چهره دیگران نمیبینند. شاید اگر خواجه نصیرالدین طوسی هم به آن سخنان اعتنا نمود، هیچگاه نمیتوانست گام‌های بلندی در جهت استقلال و رشد میهنمون بردارد.